سلام. ما بالاخره برگشتیم. میدونم خیلی وقت نبودم و احتمالاً کار با یه سلام علیک ساده جمع نمیشه. پس سلام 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 و بازم سلام. امیدوارم حالتون خوب باشه. خوب که البته نمیدونم با دلار 105,000 تومانی و قطعی آب و قطعی برق و سایه جنگ و سایه آخوند و بقیه بدبختی‌ها چقدر میشه خوب بود. ولی به هر حال امیدوارم به صورت نسبی در خوبترین حالت ممکن باشین و حتی بزرگترین مشکلاتتون هم کوچکتر از مغز و دغدغه‌های برادران و خواهران ارزشی باشه. صدا و سیما مشکلی که داشتم با گریم بود. گفتم من اصلا نمیخوام گریم کنم. بعد 2 ماه دیگه نرفتم. سر همین مباحثه که من با گریمور و تهیه کننده پیدا کردم. آخر دیگه تهیه کننده ترجیح داد که منو کلا حذف کنه از برنامه. 2 دقیقه میخوان یه چیزی بمالن رو پوستت که نور رفله نکنه و گیگیلیای زرد گوشه چشت کمتر معلوم شه. قرار نیست بری پیش شهین جون شینیون کنی که اینقدر مقاومت داری. نکنه نگرانی تو فون آرایشی هم عین واکسن کرونا میکروچیپ جاساز کرده باشن که با زدن جفتش مخالفی. بعد تو ببینی مقاومتت در برابر فهمیدن چقدر زیاده که تهیه کننده صدا و سیما، یعنی کسی که احتمالاً خودش ته نفهمای عالمه، به تو گفته حالا زن یه ضد آفتاب بزنه که اشکالی نداره. دغدغه من چی بود؟ من 7 صبح آنتنم شروع میشد 6 و نیم صبح. پس 5 و نیم بعد از خونه میزدم بیرون. خانه و خانواده رو که آماده میکردم و میرفتم. ساعت 5 و نیم خانواده رو آماده میکردی؟ اون ساعت اغلب اعضا و جواهر آقایی خواب نی؟ برمیگشتم خونه، دخترم من نگاه میکرد. تازه منی که اجازه نمیدادم خیلی رو صورتم تغییر ایجاد کنن. ماما عروسی بری چقدر عوض میشی؟ دخترت فهمید؟ عوض شوهرت اگه کلت هم عوض میکردی متوجه نمیشد. البته این بچه هم بحث عروسی رو وسط کشته بلکه یه بار صورتتو تمیز ببینه، چون به نظر میرسه در نظافت و آراستگی با طناز عشق تو رقابت تنگاتنگی هستی. البته تو هم با دخترت منطقی حرف بزن، بهش بگو شما فاتی کماندوهای عزیز بدون گیریم به درد مجریگری نمیخورید. هر وقت بخوام فیلم ترسناک زامبی دار بسازم، اونجا باید بدون کوچکترین آرایشی ازتون فیلم برداری بشه. واسه اون کار اکثرتون گیریم خدادادی رو دارید الحمدلله. آقای بیننده توقعش از صورت زن میره بالا برای ازدواجش، برای مواجهه با خانم‌های همکارش. چه تفکری، چه سلیقه‌ای، چه ذائقه‌ای شکل میدیم برای مخاطبم با این آرایش و پیرایش؟ حالا محض احتیاط از این به بعد برای اینکه سطح توقع همکاران سازمانی در زنان بالا نره، 1-2 ساعت زودتر از خواب بیدار شو، یه تردمیلم برو که خوب عرق کنی، بعدش هم دوش نگیر. روی آنتن زندم که رفتی حتما 2-3 تا گوز و یه باد گلو در کن که مخاطبان حشری تلویزیون سطح توقعشون بالانس شه. قانون میگه قانون‌های تبلیغاتی باید زیر نظر وزارت ارشاد دارای مجوز فعالیت باشن تا بتونن در رقابت‌ها یا مناقصات مربوط به تبلیغات شهری شرکت بکنن. خب تا اینجا حالا ما یه خورده‌ای داشتیم اطلاعات عمومی خودمون رو با شما افزایش میدادیم، اما از اینجا به بعد میخوام توجه شما رو به این تبلیغات و این مدل شیوه جدید از تبلیغات جلب کنم که در کنار شیشه هایی که به هم زده شده نوشته شده این زندگی ماست. واقعا؟ از قدیمم گفتن 2 تا شیشه که با هم تنها باشن و به هم بخورن قطعا سومی شیطانه. حالا کلا مشکل شما با شیشه چیه؟ شیشه چه ایرادی داره؟ همه باید مثل بچهای کیهان مدام تو کار تریاک باشن؟ یکی از مخاطبین برنامه یکی از این عکس‌ها رو برای ما ارسال کرده بودن و از وضعیت تبلیغات شهری ابراز ناراحتی کرده بودن. اولش ما تصور کردیم که فتوشاپه، اینها در واقع واقعی نیست و اینها یه چرخی بچه‌ها توی شهر زدن که نه واقعیه. کلی از این بیلبوردها اکران شده در سطح شهر و ما بقیه عکس‌ها رو هم دوستان خودشون گرفتن. حقیقتش که ما باور نمی‌کردیم چنین اتفاقی افتاده باشه، اما صحت ماجرا رو گشتی که دوستان توی شهر زدن تایید کرد. مخاطب شما به نظر میرسه شهروند سوئیس بوده که قطعی آب و برق و اینترنت اذیتش نمی‌کرده و دغدغش فقط بیلبورد بوده. البته حقیقتش ما هم خودمون باورمون نمیشه هم چیزی. این دقتی که شما اسکولان نظام مقدس واسه شناسایی بیلبورد هموطنتون به خرج دادید و 1/10 واسه شناسایی ریزپرنده‌های دشمنتون میذاشتید، الان صف اول نماز جمعتون اینجوری ریست فکتوری نشده بود. الان صحبت ما با مدیر کل ارشاد تهران هست آقای ملکی. این بیلبورد هایی که الان داریم تصویرش رو تماشا میکنیم با اجازه شما نصب شده؟ این سوال ما از شماست. یا نمیدونید که معنای این تصویر و این جمله ها چیه که این یعنی شما در جای غلطی قرار گرفتین؟ یا میدونین معنیشون چیه که وزیر ارشاد
شما رو گذاشته جایی که در واقع جای شما اونجا نیست. خب تو اون مملکت اگه وزیر وزرا همه جای درست قرار داشتن که الان تو خودت به جای صندلی تلویزیون ملی کشور رو تخت فارابی داشتی واسه بقیه بیمارای تیمارستان برنامه اجرا می‌کردی. کلا از وقتی اونایی که جاشون تو روزه بوده اومدن توی سیاست، هیچ خری دیگه سر جای خودش قرار نگرفت. ما منتظر توضیح، عذرخواهی و جبران فوری این اشتباه از سمت شما هستیم و یا از طرف شما یا از طرف مسئولان بالادست و بالاتر. بله باید جبران بشه. برای جبرانش بین شیشه‌های دلستر که به هم میخورن یه استکان میذاریم این دوتا نامحرم به هم نخورن. خوبه یا کافی نیست؟ میخوای تمام مسئولین خاطی جمعشن همون شیشه‌های دلستری که روی پوستر بودن رو بکنن تو کونشون که آروم بگیری یا آروم نمیگیرید؟ ما منتظر توضیح، عذرخواهی و جبران فوری این اشتباه از سمت شما هستیم و یا از طرف شما یا از طرف مسئولان بالادست و بالاتر از شما. میخوای حالا برای این مسئله به این مهمی خیلی هم به سمت مسئولان بالا نرو، چون دیگه تهش میرسی به پزشکیان میگه خب اومد یه بطری زد، یکی بگه چی کار کنیم، شما بلدی بیا بزن. من خودم بارها در بیلبوردها در واقع نوشته هایی دیدم و جملاتی دیدم که داره این سبک از زندگی که میگن این زندگی ماست این رو تبلیغ میکنه و این واقعا باعث تأسفه. حتی مثلا توی تبلیغ چیپس و اینها هم بارها اینو دیده بودم که از یه کلمه های استفاده میکنن که کاملا داره اون سبک زندگی رو در واقع معرفی میکنه و رواج میده. خب از این به بعد برای تبلیغ چیپس بنویسید این واسه اون جریانی که فکر میکنید نیست. ما از اون چیپساش نیستیم که بزننمون تو ماست و موسیر. ما رو با پفک پای فوتبال میخورن. یه چفی هم بندازید دور گردن و میمون چیتوز، یه باتوم هم بدید دستش. موتورم که خودش داره قشنگ میشه یه مزه ارزشی ازش در آورد. بزنیدش تو دیپ گو و بخوریدش. من تا پای پرواز یه سری آدما تلاش میکردن که من سوار پرواز نشم نرم کربلا. منو لایق زیارت کربلا نمیدونستن. نه اتفاقا لیاقت تو دقیقا همونجاست. به نظر ما که تو بیشتر لیاقت گرین کارت آمریکا رو نداری. متاسفانه براون کارت هم که هنوز تولید نشده. من تا پای پرواز برمیگشتم عقب و نگاه میکردم که نکنه جلومو بگیرن. عقب و نگاه میکردی که جلو تو نگیرن؟ تو چی کار کردی تو اون آمریکا با خودت که عقب و جلو یکی شده؟ چون اصولا عقب و نگاه میکنن که تعقیبشون نکنن. بخوای جلو تو نگیرن باید همون جلو رو نگاه کنی. وقتی سوار هواپیما شدم نشستم تا در هواپیما بسته نشده مثل بچه‌ها زیر صندلی قایم شدم. چسخولی چیزی هستی؟ رفتی زیر صندلی هواپیما؟ بعد به نظر خودت اون فضا برای مخفی شدن کافیه؟ حالا اصلا کاری با این موضوع که مگه چی کار کردی که نذارن بری ندارم، ولی در هر کجای دنیا یه نرخر 40 ساله بره زیر صندلی قایم شه مأمور امنیت پرواز با لگد پرتش میکنه پایین هواپیما. تو رو چه جوری کاری نداشتن من نمیدونم. گفتن که میخوان دونالد ترامپ جایزه نوبل ببره امسال و ما داشتیم اومدیم اینجا نگاه کردیم میبینیم کیا بردن. یکیش شیمون پرزه، خب یکیش که باراک اوباما که شاید از اینی که به شیمون پرز جایزه نوبل دادن مسخره تر باشه، هنری کیسینجر. خب و ما گفتیم که خب اگه دونالد ترامپ قراره جایزه نوبل بدن این جای خوبی هست اونجا برش. ما اینجا تو برنامه US Lens جز افرادی هستیم، جز برنامه‌هایی هستیم که به نظر ما باید به دونالد ترامپ جایزه نوبل بدن. نه ولی اتفاقا به نظر ما به ترامپ جایزه صلح نوبل رو نباید بدن. باید جایزه آشپزی نوبل رو بهش بدن به پاس سالها تولید کتلت که خب متاسفانه همچین جایزه‌ای وجود نداره دیگه. این همون براون کارت. به هر حال رسانه ملی یک رسانه خنثی نیست. رسانه ملی یک سازمان رسانه‌ای بی جهت نیست. کسی نگفته شما یه رسانه بی جهت هستید. شما یک رسانه بی شرف هستید و این خودش بزرگترین جهت‌دهی رو میکنه به محتوای تولیدی تخمیتون. ما مادامی که نارضایتی مردم از موضوعات اقتصادی بالا میره مخاطب تلویزیون هم کم میشه. چه ربطی به برنامه‌سازی و کیفیت برنامه‌سازی و سریع بودن یا در لفافه بودن حرف ما یا آوردن چهره‌های موافق و مخالف اینا داره؟ مردم حالش نسبت به این موضوع خوب نیست. تلویزیون هم کمتر می‌بینه. ربطی هم به این موضوع نداره. اینو راست میگه خدایی. نارضایتی اقتصادی رابطه مستقیم داره با کاهش مخاطب تلویزیون. طرف کارمند با مایی 10-15 تومن حقوق میره بازار میبینه گوش کیلویی 1 میلیون. حالش از هرچی گاو و گوسفند و گوساله است به هم میخوره دیگه. بعد برمیگرده خونه همون گاو و گوسفند و گوساله رو میبینه که یا دارن اخبار میگن یا کارشناسی میکنن یا حرف سیاسی میزنن.
خب معلومه خاموش میکنه تلویزیونو. اخیراً هم که تازه همون گاو و گوسفندا به مردم تیکم میندازن. واقعا چقدر راحت دارن علاقمندان فوتبال رو نگاه میکنن، فوتبال مجانی نگاه میکنن. آره به خدا. و قرم میزنن. اینجوری نیست رسول جای دیگه. مجانی؟ از آب و برق و گاز مجانی رسیدید به شموشک نوشهر نساجی مازندران مجانی؟ بعدش هم شما اگه بودجه هزار میلیاردی سازمان رو تقسیم کنی بر تعداد فوتبالایی که پخش میکنی، میبینی همچین مجانی هم نیست. بشینه طرف تو خونه اونو نگاه کنه، براش گرونتر از استادیوم رفتن تموم میشه. آقای خیابانی، این کسی به من گفت، یه جوانی که داشت اروپا زندگی می‌کرد، گفت واقعا حالا تجربه قضاوت میشه، سه واقعا داره لطف میکنه. این همه پرتعداد فوتبالا رو دارن نشون میدن. منت چیو میذاری مردک؟ گزارش همون فوتبالش هم میدید دست جواد خیابانی و سرهنگ علیفر یه جوری تر میزنن به بازی که 80% ملت کل جام جهانی رو در حالت میود میبینن. بخشی از صحبتایی که کردیم شاید مربوط میشد به فوتبالیستای دیگه. کلا حس نمی‌کنی خیلی راجع به بقیه حرف میزنی؟ فوتبالیستای دیگه، بازیگرای دیگه، خواننده‌های دیگه. یه چند کیلو ریحون و تربچه و گیشنیز بریزین وسط میز که دکورتون هم به محتواتون بخوره. پس ببین آخه الان شاید این سوال پیش بیاد که آقا اصلا به شما چه؟ او حق داره هر جور که دلش میخواد لباس بپوشه. نه، به نظر من نه. آها، یعنی تو حق داری در مورد لباس بقیه نظر بدی ولی بقیه حق ندارن در مورد لباس خودشون نظر بدن. یعنی خدا بگم چیکار کنه اون مارک بوسنیج لعنتی و که اگه تو اون بازی ایران و استرالیا درست از دروازه لامصبش اومده بود بیرون، الان تو و خدا داد عزیزی داشتید جفتتون تو بیابون گوسفند میچروندین. آیا واقعا شمایی که همش دارید میگید که آی مردم اینجوری شد، آی اینجا آب نیست، آی اینجا برق نیست، آی اینجا فلان نیست، آی اینجا فلان نیست، چه کمکی به همین مردم کردی؟ رفتی مثلا به جای همون پولی که خرج لباست کردی یه موتور برق بخری بذاری توی بیمارستانی که اون بیمارستان در نبود برق کارش را بیفته؟ نکردید که. مرتی که خر فوتبالیستا بیان برق کشور رو تامین کنن؟ عجب. الان قاعدتا تو اگر ذره‌ای خایه داشتی باید خیر اونی رو بگیری که باعث و بانی قطع شدن برق بیمارستانه. حالا چون یه باشگاه به اسم برق شیراز داریم که دلیل نمیشه وظیفه تامین برق کشور به عهده فوتبالیستا باشه. امروز ما به زودی اعتراف خلبان‌های F-35 رو که به اسارت گرفتیم خواهیم شنید و خواهند گفت که چگونه سوختگیری کردن، کدوم کشورها پایگاه‌هاشون رو در اختیار امریکا گذاشتن. خب به سلامتی این F-35 اسرائیلی هم رفت کنار دست اون 7 میلیارد دلار کره جنوبی. هر 6 ماه یه بار قراره خبرش رو تو کشو در بیاریم بازخونی کنید. لعنتی شما چراغ ترمز صندوق عقب پراید رو عوض میکنید واسش مراسم رونمایی ملی میگیرید، بعد F-35 بزنین و خلباناش هم اسیر کنید و هیچی نگید و لالمونی گرفته باشین تا الان. به زودی خواهیم گفت که مخالفت مردم آمریکا با تصمیم‌های ترامپ بالای 60% هست. 60% مردم آمریکا مخالف حمله ترامپ به ایرانن. 24% هم ممتنعن، فقط 16%. این رئیس جمهوری که این همه ادعا میکنه که میخواد دنیا رو با صلح و سازش خودش پر بکنه، 16% بیشتر طرفدار نداره حتی تو کشور خودش. اصلا گیریم که حرفات همه درست و دقیق. این آمار رو از کجا آوردی؟ نرفتید در خونه هاشون رو بزنید نظرسنجی کنید که از خود رسانه‌های آمریکایی گرفتید دیگه. خب ابله آماری که خودشون گرفتی رو میخوای به خودشون اعلام کنی؟ این دیگه تهدید کردن داره؟ منجر به ساخت بمب هسته‌ای بشویم، شما با این خروج موافق هستید یا خیر؟ از من میپرسید؟ بله از شما پرسیدم. من میگم از NPT خارج نشیم و بمب هسته‌ای رو آرام و پنهان درست کنیم. یعنی هم NPT باشیم و هم بمب هسته‌ای رو بسازیم. مردک خب تو که رو آنتن زنده تلویزیون اسپویل کردی همه چیو. بعدم مگه بمب هسته‌ای ترقی پیازیه که با سنگ و چسب برق دور از چشم بقیه بسازینش؟ اونم الان که توی خونت بری همون داد بزنی حوله منو بیاری، معلوم نیست اون دستی که حوله رو میده به دست زنته یا دست مأمور موساد. ما مشروط پذیرفتیم که حتما باید بازرسایی که میان روس باشن و در واقع این نیروگاه هسته‌ای بوشهر در یه چنین چارچوبی در واقع مورد موافقت قرار گرفته با هدف این که ما 1000 مگاوات تو این شرایط ناترازی برقی برای ما بسیار مهمه و اون هم منوط به در واقع سوختگذاری جدید هست. قبلا میگفتن مف باشه کوف باشه، الان شده روس باشه کوف باشه. یعنی به جای رسیدید که اگه یکی بیاد چوب دو سر سوخته بکنه تو ما تحتتون ولی چوبش روسی باشه، مقاومت که نمی‌کنید هیچ، میگید چه داغه دوست دارم. ما هم در جهت دفاع از منافع ملیمون که دست بسته نمیشینیم. یعنی اگه قرار بر این باشد که مثلا نفتی از ایران صادر نشود، حتما برای بقیه هم نباید صادر بشود.
اتفاق خواهد افتاد. حاج آقا بروجردی، حالا چون اسمت علایالدینه دلیل نمیشه آرزوهای گنده گوزانه‌ای کنی که از توان قول چراغ جادو هم خارجه. یه گروه تقریبا 30-40 نفره از مردم جمهوری اسلامی، حالا درست و نادرستش رو ما کاری نداریم، رفتن عراق، از عراق هم به سمت مرزهای سوریه، آره که اونجا وارد غزه و سرزمین‌های اشغالی بشن. یه شکل نمادینی پیدا کرده این گروه رفتن، حالا بعیده که بتونن اتفاقی را ایجاد بشه. نه به قول شما رفتار نمادینه. بله. حالا کاری با این که نمادین بار و بندیل و بستن و نمادین رفتن جبهه و نمادین جنگیدن ندارم، چون ممکنه همینجوری نمادین جانبازم بشن و بعد برگردن سهمیه دانشگاه و سهمیه واردات خودرو بگیرن که البته اینجاشو به صورت کاملا غیر نمادین اقدام میکنن. ممکن الان در ذهن همه شما باشه این قالیباف خلاصه جنگ میشه یا نمیشه. اولا میخوام بگم مؤمن یه انقلابی باید آماده دفاع بشه. هر روز ما خواب بریم اون روز شکست ماست. نه بابا، خواب برید که اتفاق خاصی نمیافته. ایشالله اگه خدا بخواد خواب بشید و دیگه خواب بلند نشید، بله اون موقع ما احساس پیروزی میکنیم. ممکنه جنگ اتفاق بیفته، بله. من نمیخوام وارد تحلیلش بشم که چرا چه کار بکنیم، ولی در یک کلام میگم باید قوی بشید. قوی بشید که بشید، ولی چه جوری؟ ملوان زبل اسفناج میخورد قوی میشد، ولی اون چیزی که قوت قالب شماست خیلی انرژیزا نیست. به شما گندگوزان عزیز دستمال قدرت داداش کایکو رو هم بدن، نهایتا میتونید باش خایمالی چین و روسیه رو بکنید. امروز من میخوام این نکته رو بگم، نتیجه برآیند کار ما این شده که امروز مردم مخصوصا از موضوع برق ناراضی‌اند و آب و گاز و هوا و بهداشت و درمان و امنیت و فرهنگ و هنر و اشتغال و مسکن و خودرو و دلار و تا صبح قیامت و که دعا میکنیم خداوند یه عقل جزئی بهشون بده که یه بار دیگر امتحان نکنن پتانسیل و ظرفیت و توانایی خودشون، که دیگه در مقابل شخص خودشون و خودیهاشون هم روسیه از آب در خواهد آورد. امتحان نکنن؟ چیزی واسه امتحان کردن مونده مگه؟ ماشاءالله 12 روز زمین آسمونتون این رستوران سلف سرویس شده بود، انواع و اقسام سرهنگ و سردار و دانشمند و سیاستمدار رو تست کردن دیگه. الان دسر اصلی مونده که اونم احتمالاً به وقتش امتحان میکنن، شما نگران نباشید. میگم میدونی امروز سالگرد ازدواجمونه؟ بله که میدونم، مبارک باشه سالگرد ازدواجمونه. اینطوری که محکم گفتی کادو هم خریدی حتما دیگه. بله اونی که آرزو شده. انگشتره؟ بالاتر. انگشتر چیه؟ راست میگی، خوش خوب بدش. خدایا شهادت نصیب مریم جان ما بفرما. الهی آمین. اما این دعا بود، کادو نبود. میخوای پسش بدم؟ انگشتر رو برات بگیرم. این الان کادو به زنت بود یا کادو به خودت و احتمالاً کادو به زن بعدیت؟ همون مثل آدم میگفتیم ما تایپ هم نیستیم، بهتر نبود؟ میخوای از شر طرف راحت چی؟ چرا واسه بنیاد شهید خرج میتراشی؟ نمیدونم والا. شما عرازشی آخه چیتون به آدمیزاد رفته که کادو دادنتون آدم بار باشه؟ هیچی. حل آقا، ایشالله اونم برات روز مرگ کمربند انتحاری بخره، همتون با هم دست جمعی منقرض شین، راحت شیم دستتون. خب اینم برنامه این هفته. اول برنامه هم نخواستم زیاد صحبت بکنم، گفتم آخرش بهتون بگم که یه حال اساسی به ما بدید دیگه. این برنامه ها رو نگاه کنید، برای دوستانتون بفرستید، کامنت بذارید، لایک بزنید، اینوری بزنید، اونوری بزنید، سابسکرایب کنید، بذارید یه خورده جون بگیره. اگر قراره که ما بیشتر اینجا در کنارتون باشیم، اگر قراره که اینجا بیشتر برنامه تولید بکنیم، احتیاج به حمایت شما هم داریم دیگه. یه حال اساسی رو به ما بدین. بدین دیگه، حالا رو بدین. حال بدین، حال اساسی یعنی یه حالی بدین اساسی که ما بیشتر باشیم دیگه. یعنی یه کاری بکنیم که این برنامه ادامه داشته باشه، هی دوباره نیام مثل کشتون دوباره غیب بریم و نباشیم و نمیدونم بعد از چند ماه دوباره برگردیم. حمایت کنید، باش حمایت کنید. دمتون گرم.